سلام به شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که امروز با آموزش کتاب شیوه سنتور نوازی در خدمت شما هستم. خب بریم این کتاب رو باز کنیم ببینیم که استاد پشنگ کامکار مؤلف کتاب قرار هست ما رو با چه مباحثی در موسیقی و در ساز سنتور آشنا کنه. خب ابتدا پس از توضیحاتی که راجع به علت تألیف کتاب و ضرورت تألیف کتاب استاد کامکار میارن، ما اولین مبحثی که باش مواجه میشیم نحوه صحیح قرارگیری پشت ساز هست که من در ویدیوهای دیگر هم این توضیحات رو دادم. ببینید به صورت خیلی کلی بخوام بگم، ما وسط سنتور قرار میگیریم و دست هامون رو به صورت قائم قرار میدیم، در وضعیت قائم. سر مضرابمون رو به سمت بالا میگیریم، به کمک مچ دستمون به سمت بالا میگیریم و فاصله خودمون رو با سنتور میخوایم ببینیم به لحاظ دوری یا نزدیکی درست هست یا نه، طبق سیمهای خرکهای سوم. حالا یا روی سیمهای زرد باشه یا روی سفید فرقی نمیکنه، بر اساس خرکهای سوم تنظیم میکنیم. اگر دستمون به سمت جلو بیاد یعنی فاصله‌مون خیلی نزدیک، خیلی دوره با ساز. اگر خیلی عقب بیاد یعنی خیلی نزدیکیم. الان من وقتی دستم رو به صورت قائم قرار میدم یعنی نوت‌های من، مضراب‌های من، سیم خرک سوم که سل اسمش هست اون رو نشانه میگیره، هدف میگیره. پس یعنی فاصله من با سنتور فاصله مناسبی هست. این نحوه صحیح قرارگیری پشت ساز و اینکه نباید قوز بشینیم، به صورت صاف به این حالت قرار میگیریم، مچ‌ها به سمت بالا مضرابو میگیرن و میگم این حالت قائم نشستن، درست نشستن خیلی مهمه. بدن رو در وضعیت سفتی قرار نمیدیم، وضعیت رها و راحتی باید بشینیم، چون هر کدوم از این وضعیت ها اگر نادرست باشه در بلند مدت ممکنه به سلامت ما آسیب بزنه. خب در ادامه نحوه مضراب به دست گرفتن رو داره نشون میده. خب به این صورت ببینید همه انگشت ها با مضراب تماس دارن. انگشت اشاره میره وارد حلقه مضراب میشه، 3 انگشت دیگه چسبیده به هم میان این قسمت دم مضراب. یا میتونن کاملا به دم وصل بشن یا میتونن یه ذره نسبت به دم فاصله بگیرن، اما نسبت به هم تقریبا چسبیده قرار میگیرن. انگشت شست هم میاد ما بین این دو انگشت اشاره و انگشت میانی قرار میگیره. به این صورت هم در دست راست هم در دست چپ. این حالت رو که گرفتیم، حالا مچمون رو به سمت بالا میاریم و مضراب رو این حالت نگه میداریم و برای مضراب زدن هم حرکت مچ انجام میدیم. مچ به سمت بالا و پایین حرکت میکنه. به محضی که به سمت سیم رفت سری مضراب رو برمیگردونیم، مثل یک توپی که خود استاد کامکار اشاره میکنن، مثل توپی که رها میکنیم به زمین برخورد میکنه برمیگرده. ببینید پس به محض برخورد با سیم مضراب رو برمیداریم. خب در ادامه کار راجع به ساختمان سنتور توضیح داده میشه که میگه سنتور یک جعبه زوزنقه شکل و توخالی. خب پس ما بدونیم درون این جعبه سنتور، جعبه رزونانس، توخالیه، موسوم به جعبه رزونانس یا تشدید کننده است. چرا؟ چون وقتی روی سیم ها ضربه میزنیم این سیم ها شروع میکنن به ارتعاش یا لرزش و ارتعاش این سیم ها کل این سازه ما که سنتور باشه رو شروع میکنه به لرزش در آوردن و این رزونانس یا لرزش هست که صدا ایجاد میکنه. از چوب ساخته شده است. داخل این جعبه 4 الی 5 قطعه چوب استوانه شکل بین صفحه رو و زیر به نام پل. ببینید راجع به اجزای سنتور من توضیح بدم. دور تا دور چوبی داریم به نام کلاف. خب یک صفحه چوبی روی سنتور داریم که صفحه رو بهش میگن. یه صفحه
زیر سنتور داریم که بهش صفحه زیر سنتور گفته میشه. کلا هم از جنس چوبه. خب سمت چپ اینها سیمگیرها هستن. سیمگیرها که سیمها بهش قلاب میشه. این سمت هم گوشی ها هستن که آچار کوک رو توش قرار میدیم و سازو کوک میکنیم. خب اگر دقت کنیم در این سمت چپ یه تکه چوب برآمده داریم که سمت راست سنتور هم وجود داره. به این تکه چوب میگن شیطانک که روی شیطانک یک سری شیارها وجود داره و یک مفتول فلزی. این مفتول فلزی خب ما شاهدش هستیم، صدا رو بیشتر در واقع انعکاس میده و این شیارها به خاطر عبور سیم هست که هر سیم از داخل یک شیار عبور میکنه. روی صفحه سنتور خب خرک ها وجود دارن، ما باش احتمالاً آشنایی داریم. هر کدوم از این پل ها رو بهش میگیم خرک. دو تا گل معمولا روی سنتور طراحی میکنن. در قدیم با اره مویی این کارو میکردن، امروز با برش لیزر معمولا این کارو انجام میدن. خب وقتی این سیم ها کوک میشه، کشیده میشه، من خیلی اجمالی دارم توضیح میدم، فشار زیادی رو از طریق خرک ها به صفحه وارد میکنه. یعنی 72 رشته سیم داریم در سنتور، وقتی کوک میشن یک نیروی بسیار زیادی رو به صفحه وارد میکنه. برای اینکه این سازه از بین نره، مثل هر ساختمانی، هر سازه‌ای ما نیاز به پل داریم. پل درون این جعبه رزونانس سنتور یک سری چوب ها هستن، تکه چوب هایی مثل انگشت دست ما، استوانه‌ای شکل از جنس چوب، که اون صفحه زیر رو به صفحه رو نگه میدارن به هم که بهش میگن پل سنتور. این پل ها ذره ای اگر جابجا بشن در صدادهی تأثیر میذارن. برای همین جای دقیق پل ها مشخص کردنش توسط سازندگان بسیار حائز اهمیت است. خب در ادامه میگه چوب های رو و زیر سنتور را صفحه میگویند. در دو سمت راست و چپ دو قطعه چوب به نام شیطانک، همین چوب های برآمده‌ای که داریم بهش میگن شیطانک، که روی هر کدام مفتولی فلزی قرار دارد نصب می شود. بر روی صفحه سمت راست کلاف مفتول های ضخیم به نام گوشی. به هر کدام از اینها خب گوشی میگن که برای کوک کردنه. خب و بر روی صفحه سمت چپ مفتول های باریکتری به نام سیمگیر. این قسمت بهش میگن سیمگیر. بر روی سطوح فوقانی دو ردیف خرک 9 تایی. بله ببینید روی این در واقع صفحه سنتور ما یک ردیف 9 تایی سمت راست خرک داریم، یک ردیف سمت چپ خرک داریم، یعنی در مجموع 18 خرک. اما چون هر سمت 9 خرک داریم، به صورت کلی به این سنتور 9 خرک گفته میشه که مرسوم ترین سنتور همینه. ما سنتورهای دیگری هم داریم با ابعاد بزرگتر، مثلا 10 خرک، 11 خرک، 12 خرک، اما اونها کارکرد خاص دارن. اون چیزی که از سنتور ما میشناسیم و باش سر و کار داریم همین سنتور 9 خرک هست. خب از جنس چوب این 9 تا خرک هستن. بر روی ردیف راست نزدیکتر به کناره راست ساز است. بله مشاهده میکنیم که این خرک ها در سمت راست به شیطانک نزدیکترن، سمت چپ یه ذره فاصله شون بیشتره. بر روی ردیف چپ کمی بیشتر با کناره چپ فاصله دارد. سیم های فلزی بسته می شود. دقیقاً سیم های فلزی روی این در واقع صفحه سنتور رو روی خرک ها قرار می گیرند و روی هر خرک چه زرد و چه سفید 4 رشته سیم عبور می کنند. دقیقاً ببینید روی سنتور ما خب سیم های زیادی داریم، 72 رشته سیم داریم، اما هر 4 تا با هم از روی یه خرک عبور میکنه و این 4 تا به خاطر اینکه حجم صدای بیشتری ایجاد بشه و وقتی مضراب میزنیم سیم به خاطر فشار زیاد سریع کوکش در نره، سیم پاره نشه و این 4 سیمی که از روی خرک رد میشه کاملا مشابه همه، انگار یک نوتن، انگار یک صدا هستن. به همین دلیل بایستی دقیق این 4 تا مثل هم کوک بشن. ببینید هر 4 سیمی که از روی خرک رد میشه کاملا باید مثل هم صدا بدن. خب و روی هر خرک چه زرد و چه سفید 4 رشته سیم هم کوک و هم صدا عبور میکنند.
روی تمامی خرک ها هم مفتول های فلزی، این فلز های کوچیک یا ساچمه هایی که وجود داره روی خرک ها قرار می گیرن. فاصله بین خرک های ردیف چپ تا شیطانک سمت چپ را پشت خرک میگویند. ببینید ما 3 ناحیه صدایی در سنتور داریم. این سمت راست سیم های زرد بهش میگن، صدای بم یا گرم یا مردونه دارن. ببینید ناحیه وسط سیم های سفید میگن، صدای بسیار درخشانی دارن و غالب مواقع ما در نوازندگی از سیم های سفید استفاده می کنیم برای اینکه ملودی ها رو بنوازیم. و سیم های سفیدی که سمت چپ خرک قرار می گیرن سیم های پشت خرک بهش گفته میشه که زیرترین ناحیه صوتی سنتور هستند. پس ما 3 ناحیه صدایی سنتور داریم. سیم های زرد یا پوزیشن اول یا ناحیه اول که صدای بم دارن، سیم های سفید یا پوزیشن دوم یا پوزیشن دوم صدای زیری دارن و پشت خرک یا پوزیشن سوم یا ناحیه سوم که زیرترین صدا رو ایجاد میکنن. خب ما یه پشت خرک سیم زرد هم داریم این سمت راست که اینها معمولا استفاده نمیشن. در دوره های عالی سنتور نوازی نوازنده به تشخیص خودش میتونه تعدادی از این نوت ها رو کوک کنه و ازش استفاده کنه. به طور کلی استفاده نمیشه. خب در ادامه میگه برای کوک کردن ساز وسیله فلزی به اسم کلید یا در واقع همون آچار کوک که ما میشناسیم. ببینید این آچار کوکه، یه نمونه از آچار کوکه که این آچار کوک رو ما قرار میدیم توی گوشیه ها و سیمو به کمکش میتونیم کوک کنیم. بهش کلید گفته میشه. به وسیله آن گوشی ها را به راست یا چپ میچرخانند. برای نواختن ساز از 2 قطعه چوب به نام مضراب، بله این مضرابه که تو دستمون میگیریم باهاش آشنایی داریم. مضراب 4 قسمت داره. ببینید دم مضراب، حلقه مضراب، ساقه مضراب و سر مضراب که هر کدوم از این قسمت های مضراب حائز اهمیته. و مضراب خوب حالا یک سری ویژگی ها داره اما برای هر فرد میتونه کمی متفاوت باشه چون فیزیک هر فرد نسبت به فرد دیگر متفاوت هست. خب ببینید گفتم همه انگشتا رو با مضراب تماس میدیم. محل مضراب زدن سر مضراب باید باشه. سر مضرابمون باید به سیم برخورد کنه و معمولا این قسمت وسط سر مضراب، اینجایی که تازه میخواد به سمت شیب گرفتن پیش بره، اگر این قسمت رو هدف بگیریم همیشه دقیقاً به سیم خودش برخورد میکنه. خب گفته اجزای مضراب رو گفته، حالا سر مضراب، ساقه مضراب، حلقه مضراب که من گفتم یه دم مضراب هم اینجا داریم ما که انگشت اشاره یا سبابه در داخل حلقه، دقیقاً ببینید به این صورت، و انگشت شست در گودی، انگشت شست در قسمت گودی و 3 انگشت چسبیده به هم زیر دم مضراب قرار میگیرن به این صورت و از طریق مچ، حرکت مچ به سیم ها ضربه میزن. پس ببینید ما ساعد رو حرکت نمیدیم، مچ رو حرکت میدیم، حرکت مچ. بهترین مکان برای فرود آوردن مضراب ها روی سیم های سنتور فاصله 4 سانتی متری با خرک. ببینید مثلا نسبت به خرک یه همچین فاصله، کمی فاصله میدیم حدود 3-4 سانت و مضراب میزنیم. هر چقدر مضرابمون به خرک نزدیکتر بشه صدا تیزتر میشه و هر چقدر دورتر بشه دیگه از ناحیه مثلا سیم سفید خارج و به ناحیه زرد وارد میشه یا بالعکسش. خب این تا این قسمت. ادامه مختصری از موسیقی نظری. خب نوت‌های موسیقی علائمی هستند که صداهای موسیقی به وسیله آنها مشخص و نوشته می شود. ببینید ما این اصواتی که باش سر و کار داریم بهش میگن نوت. نوت. حالا ببینیم این زبان موسیقی به چه صورتی هست. اسامی نوت‌های موسیقی، ببینید در بعضی از کشورها اسم این صداها، اصواتی که داریم که بهش نوت میگیم،
که تعدادشون 7 تا هستن. این یادمون باشه به صورت کلی 7 نوت یا 7 صدای کلی داریم. اسمهاشون هستن دو، ر، می، فا، سول، لا، سی. در قسمت اولم نوشته دو، ر، می، فا، سول، لا، سی. در بسیاری از کشورها مثل ایران و خیلی از کشورهای دیگه این نامگذاری استفاده میشه که نامگذاری هجایی بهش میگن. از هجا یا بخشی از یک شعر مناجاتگونه در موسیقی قدیم کلیسا گرفته شده. دو، ر، می، فا، سول، لا، سی. در بسیاری از کشورهایی که آلمان زبان و انگلیسی زبان هستند به جای دو، ر، می، فا، سول، لا، سی میگن A, B, C, D, E, F, G. از نامگذاری الفبایی استفاده میکنن. 7 حرف اول زبان انگلیسی A, B, C, D, E, F, G که در این سیستم A میشه نوت لا. اگر دقت کنیم اینجا معادل نوتا نوشته. به نوت لا میگن A، یعنی مبدأشون تو اون سیستم نوت لا هست. به لا میگن A، نوت C میشه B، نوت دو میشه C، ر میشه D، می میشه E، فا میشه F و سول میشه G. به این صورت. خب حالا نوت ها برای اینکه نوشته بشن ما میدونیم در زبان فارسی اگر یه برگشتی بزنیم به دوره ابتدایی یک خط کشیده میشد. روی این یک خط به ما میگفتن حروف رو الف ب اینها رو روش قرار بدیم. در زبان انگلیسی به ما میگفتن 2 تا خط داریم. دفترهای ما دفتر 2 خط بود برای زبان انگلیسی. بر اساس اون 2 خط در واقع زبان انگلیسی رو می نوشتیم. اما در زبان موسیقی ما از 5 خط استفاده می کنیم. 5 خط موازی و مساوی هم که بهش میگن حامل یا خطوط حامل، یعنی حمل کننده نوت. ببینید شماره خطوط حامل از پایین به بالاست. خط اول، دوم، سوم، چهارم و پنجم حامل که نوت ها یا روی این 5 خط یا مابین این 5 خط یا بالای خط پنجم یا زیر خط اول نگارش میشن. علامت دیگری که در موسیقی استفاده میشه بهش میگن کلید. ببینید این شکل رو در ابتدای خطوط حامل ما میبینیم بهش میگن کلید سل. اینجا این شکل اگر دقت کنیم به صورت فانتزی انگار حرف جی انگلیسی هست و حرف جی در سیستم الفبایی این بالا ما داشتیم، یعنی نوت سل. خب ببینید ما چند شکل کلید در موسیقی داریم: کلید سل، کلید فا، کلید دو. اما فعلا با شکل‌های دیگه کاری نداریم. هر کلید برای یک گستره صدای خاص، برای جایگاه صدایی سازهای مختلف استفاده میشه. در سازهایی مانند سنتور، تار، ستار، کمانچه، ویولون و بسیاری از سازهایی که غالباً ملودی میزنن، خب از کلید سل کلا در نوت نویسی استفاده میشه. در سنتور هم به این صورته. پس این شکل بهش میگن کلید سل. چرا کلید قرار میگیره؟ ببینید ما نوت های موسیقی رو، مثلا این نوت نوشته شده رو در نظر بگیریم که روی خط دوم هست. خب ما میتونیم نوت رو هر جایی روی هر خطی یا مابین هر خطی قرار بدیم و بهش بگیم اون نوت میه، فا، سول، هر چی میتونه باشه. یعنی نوت روی خط اول میتونه سول هم باشه، می هم باشه، فا هم باشه، ر هم باشه، هر چی میتونه باشه. اما وقتی کلید قرار میگیره، مثلا اینجا کلید سول داریم، دیگه همیشه نوت سول میشه روی خط دوم. دیگه بین خط اول و دوم اسمش سول نمیشه طبق این کلید، یا روی خط اول دیگه اسمش سول نمیشه، یا بین خط دوم و سوم سول نمیشه. سول میشه روی خط دوم. خب وقتی سول بشه روی خط دوم، قبل از سول میشه نوت فا، یعنی بین این دو خط اول و دوم میشه فا و یه پله پایینتر روی خط اول میشه می و همینطور نوت‌های بعدی رو هم میشه تشخیص داد. پس کلید جای نوت‌ها رو مشخص و ثابت میکنه. خب میریم صفحه بعد. در این قسمت اگر ببینیم میگه به کمک 5 خط حامل میشه اسمای نوت‌ها رو روی خطوط حامل و بالا و زیرشون نشون داد. ببینید این کلید سول بود که ما گفتیم کلید سول داریم، به ما یاد داده نوت سول میشه روی خط دوم.
خب وقتی سل روی خط دوم باشه، یه پله پایین تر از سل، یعنی بین خط اول و دوم، نوت فا هست و یه پله پایین تر از فا نوت می هست که روی خط اول قرار میگیره و باز هم یه پله پایین تر از می میشه نوت ر، یعنی میاد زیر خط اول حامل. در ادامه خب سل روی خط دوم بود، بالاتر میشه لا که میشه بین خط دوم و سوم، بالاتر از لا نوت سی هست روی خط سوم، بالاتر نوت دو هست بین خط سوم و چهارم، بالاتر نوت ر هست روی خط چهارم، بالاتر نوت می هست که بین خط چهارم و پنجم قرار میگیره، بالاتر نوت فا روی خط پنجم و بالاتر نوت سل بالای خط پنجم حامل قرار میگیره. خب در ادامه میگه هرگاه نوت ها از بالا و پایین حامل تجاوز کنند با استفاده از خطوط کوچک و موازی با 5 خط حامل که آنها را خطوط اضافه مینامند، خطوط تکمیلی هم میگن، نام نوت ها نوشته میشن. نام نوت ها با خطوط اضافه در بالا و پایین حامل در شکل زیر مشخص است. خب ببینید ما گفتیم این نوت اسمش میشه سل بالای خط پنجم. اگر بخوایم نوت ها رو ادامه بدیم بالاتر از سل لا میشه، باید چیکار کنیم؟ بیایم یه خط تکمیلی بذاریم، حالا نوت رو روش قرار بدیم، این میشه لا، ادامش یه خط تکمیلی، حالا نوت بالاش میره میشه سی. همینطور تعداد خطوط رو ادامه میدیم، بیشتر میکنیم، 2 تا خط روش میشه دو، 2 تا خط بالاش ر، 3 خط روش میشه می، 3 خط بالاش میشه فا. همینطور ما داشتیم زیر خط اول ر بود، اگر بخوایم پایین تر بیایم باید از خطوط تکمیلی استفاده کنیم. پایین تر از ر میشه دو، یه خط روش، پایین تر از دو یه خط زیرش میشه سی، پایین تر 2 تا خط روش میشه لا، پایین تر 2 تا خط زیرش میشه سل، همینطور 3 تا خط روش میشه فا، پایین تر 3 تا خط زیرش میشه می، پایین تر 4 تا خط روش میشه ر و پایین تر 4 تا خط زیرش میشه دو. خب به این صورت. در ادامه گفته وسعت صدای سنتور 9 خرک در حدود 3 اکتاو هست. 3 اکتاو، ببینید این اصطلاح رو من اگر بخوام توضیح بدم، اکتاو یعنی از یک نوت آغاز کنیم به همون نوت با اون اسم دوباره برسیم. مثلا من اگر از می آغاز کنم بگم می فا سل لا سی دو ر، 7 تا نوت، دوباره میشه می، یعنی اون می بعدی نسبت به می اول میشه نوت اکتاو، می فا سل لا سی دو ر می، چون 8مین نوت هست، یه واژه یونانی هست به معنی عدد 8 یا فاصله 8 هست. خب در این قسمت ما شکل نوت‌های سنتور رو برای سیم‌های زرد، سفید و پشت خرک داریم. اسم نوت‌ها در سنتور از پایین به بالا به صورت کلی از نوت می آغاز میشه، از پایین به سمت بالا، می، فا، سل، لا، سی، دو، ر، می، فا. می، فا، سل، لا، سی، دو، ر، می، فا. روی سیم‌های سفیدم همینه، پشت خرکم همینه. در سیم زرد فقط یک تفاوت معمولاً وجود داره، در کتاب شیوه سنتور نوازی به این حالت هست و در اکثر مواقع در سنتور نوازی هم همینه. اگر دقت کنیم خرک اول زرد در راستای دیگر خرک ها نیست و کمی به سمت راست تغییر مکان داده. خب خرک اول گفته بودیم می هست، در سیم زرد 2 تا نوت پایین تر، می که سر جاش بود، ر، دو. خرک اول زرد و معمولاً به جای می امروزه دو کوک میکنن، نوت دو. یعنی در سیم زرد خرک اول ما دو هست که اگر دقت کنیم 4 خط زیرش با 4 خط اضافه یا تکمیلی زیر حامل نوشته شده، نوت دو، فا، سل، لا، سی، دو، ر، می، فا. روی سیم های سفید و پشت خرک که همون می، فا، سل، لا، سی، دو، ر، می، فا هست. سیم های زرد بود دو، فا، سل، لا، سی، دو، ر، می، فا. خب جای این نوت ها اگر دقت کنیم سفید صدای میانی بود،
تو محدوده 5 خط حامل نوشته میشه. یعنی به محض مشاهده این نوت‌ها ما تشخیص میدیم مربوط به سیم سفیدن. سیم‌های زرد که صدای بم داشتن اومدن زیر خطوط حامل قرار گرفتن، فقط اون خرک‌های هشتم و نهمش مثل خرک‌های اول و دوم سفید اومدن روی خط اول و بین خط اول و دوم قرار گرفتن. پس نشون میده این دوتا نوت مشترکن. این دوتا نوت می و فا هم در سیم زرد به عنوان خرک‌های هشتم و نهم قرار دارن، هم روی سیم‌های سفید به عنوان خرک‌های اول و دوم هستن. و همچنین خرک‌های هشتم و نهم سیم سفید، نوت‌های می و فا بین خط 4 و 5 و روی خط پنجم مشترک با اول و دوم پشت خرک می و فا هستن. پس نشون میده این دوتا نوت می و فا هم در پشت خرک وجود دارن هم در سفید، که بایستی جای این نوت ها رو با تکرار و تمرین و نوشتن زیاد و تکرار کردن یاد بگیریم. به این موارد حتما توجه بایستی داشته باشیم. خب این قسمت هم تقریبا من در توضیحاتم بهش اشاره کردم. در ادامه در این قسمت داره میگه یک گستره صوتی از تمام نوت هایی که ما در سنتور داریم، از بمترین که همین دوی خرک اول زرد هست تا زیرترین که نوت فا خرک نهم پشت خرک هست، همه رو داره به صورت نردبان با اسمشون نشون میده که به چه صورتی هستن. حالا در ادامه میگه اشکال مختلف نوت ها. میگه نوت های موسیقی روی هر خط در هر جایگاهی بخوان قرار بگیرن یک سری شکل ها دارن، یک سری شکل ها که این شکل ها به چه صورتی هستن. هر کدوم از این شکل هایی که ما میبینیم نشان دهنده یه مدت زمانی است که ما روی اون نوت بایستی مکس کنیم یا متوقف بشیم یا اصطلاحاً اون نوت رو امتداد بدیم، بکشیم. مثلا فرض کنید من یه نوت رو میزنم، هر 4 شماره یه دونه میزنم. 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. یعنی نوتی است که هر 4 شماره دارم یه دونه میزنم. یه وقتی یه نوت رو هر 2 شماره یه دونه میزنم. 1 2 1 2 1 2. یه وقت یه نوت رو هر یه شماره یه دونه میزنم. 1 2 3 4 1 2 3 4. یه وقت در هر شماره من 2 تا نوت میزنم. 1 2 3 4 1 2 3 4. یه وقت در هر شماره 4 تا میزنم. 1 2 3 4 1 2 3 4. یه وقت در هر شماره 8 تا میزنم. 1 2 3 4 1 2 3 4. به این صورت. خب این شکل های مختلف به ما میگه که به چه حالتی بایستی نوت ها رو اجرا کنیم. هر وقت این شکل رو داشتیم بهش میگن نوت گرد. نوت گرد. این شکل مثل گرد اما یه دسته داره. حالا این دسته یا به سمت بالا یا به سمت پایین میشه کشیده بشه. بهش میگن نوت سفید. به این شکل میگن نوت سیاه که توپر هست، به سمت بالا یا پایین دستش میتونه کشیده بشه. این شکل که یک چنگک یا پرچم هم داره بهش میگن نوت چنگ. این شکل که 2 تا در واقع چنگک یا پرچم داره، دولاچنگ. و این شکل رو میگن سلاچنگ که 3 تا لایه پرچم یا چنگک داره. حالا در این نمودار داره نشون میده، مثلا میگه اگر هر نوت گرد هر اندازه زمانش طول بکشه، مثلا اگر ما گفتیم اون 4 شماره‌ای که شمردیم یک نوت گرد باشه، مثلا ببینید 1 2 3 4 1 2 3 4. نوت سفید 1/2 یا نصف گرد هست. یعنی سفید باید طبیعتا 2 شماره بشه. 1 2 3 4 1 2 3 4. و هر سیاه نصف سفید یا 1/4 گرد باید طول بکشه. یعنی 1 2 3
4. 1 2 3 4. یعنی در هر شماره یه دونه باید اجرا کنیم. و هر چنگ 1/8 گرد گفتیم اگر به اندازه 4 شماره باشه، گرد 4 شماره باشه، چنگ که 1/8 میشه، یعنی توی هر شماره ما باید 2 تا بزنیم. 1 2 3 4. 1 2 3 4. دولاچنگ هم میشه 1/16 اون نوت گرد. یعنی در 4 شماره ما باید 4 تا 16 تا بزنیم. پس در هر شماره 4 تا. 1 2 3 4. سلاچنگ هم میشه 1/32 اون گرد. یعنی در هر شماره 8 تا. در 4 شماره 32 تا، در هر شماره 8 تا. 1 2 3 4. 1 2 3 4. به این صورت اجرا میشه. خب در ادامه داره ما رو با علائم سکوت آشنا میکنه. ما در موسیقی وقفه های زمانی داریم که بهش سکوت گفته میشه. سکوت برای استراحت، برای اینه که اون جملاتی که اجرا شد، اون نوتایی که شنیده شد، ما بینش وقفه ایجاد بشه که ذهن انسان اونها رو بتونه تحلیل کنه، بتونه هضمش کنه و آماده بشه برای ادامه کلام، ادامه جملات موسیقی. برای هر نوت که هر اندازه کشیده میشد، گرد، سفید، سیاه چنگ، دولات چنگ، اینها، ما سکوت مختص به اون نوت داریم. مثلا این شکل یک مستطیل توپر زیر خط 4 بهش میگن سکوت گرد. گرد 4 شماره بود. ببینید 1 2 3 4. سکوت گرد هم 4 شماره است، اما یعنی 4 شماره سکوت کامل، یعنی همون یه دونه رو هم نمیزنیم، فقط میشماریم 1 2 3 4. خب سکوت سفید مثل نوت سفید که 2 شماره بود، اینم 2 شماره. سفید ببینید 1 2 1 2. هر نوت 2 شماره بود، فقط میشماریم 1 2 و هیچی نمیزنیم. به همین صورت سکوت سیاه 1 شماره سکوت ایجاد میکنه. سکوت چنگ نیم شماره سکوت ایجاد میکنه. سکوت دولاچنگ 1/4 شماره یا 1/4 شماره سکوت ایجاد میکنه. سکوت های کوتاهی هستند. سکوت سلاچنگ 1/8 شماره سکوت ایجاد میکنه. خیلی زمانهای کوتاهی هستند. در ادامه ما رو با علامتی آشنا میکنه در موسیقی به نام میزان که ببینیم به چه صورتی هست. ببینید نوت های موسیقی وقتی میخوان در روی خطوط حامل نوشته بشن، یک سری خط های عمودی ما داریم اینجا. ببینید این خط های عمودی بهش میگن خط میزان. خط میزان. خط میزان میاد دسته های میزان مشخص میکنه. میگه مثلا از این قسمت تا اینجا میگن 1 میزان، از اینجا تا اینجا رو میگن 1 میزان، اینجا تا اینجا میگن 1 میزان. مثل قفسه های یک کتابخانه هست که تقسیم بندی میکنه، دسته بندی میکنه. به این صورت این کار رو انجام میده. خب ببینید مثلا ما اگر یه وقتی بخوایم شمارش بکنیم، بگیم 1 2 3 4 5 6 7، همینطور تا بی نهایت میتونیم عدد استفاده کنیم. اما میزان کاری میکنه، به ما نظم میده. میگه مثلا شما نمیخواد انقدر تا بی نهایت بشماری، بیا تا یک شماره مشخص رو هی تکرار کن. مثلا وقتی ما اومدیم اینجا میزان نما رو دیدیم، این 2 تا عدد زیر هم بهش میگن میزان نما که معرف ریتم قطعه هست. میزان نمای 4 4 رو دیدیم، میگه در هر میزان از اینجا تا این خط 4 شماره بیشتر نشمار. توی هر میزان 4 تا، یعنی 4 تا 4 تا پشت سر هم بشمار. یعنی اینطوری 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. به این صورت نوت قرار بده. خب حالا ما گفتیم اگر هر سیاه 1 شماره باشه یا گرد 4 شماره باشه، گرد اگه 4 شماره باشه، سفید 2 شماره، سیاه 1 شماره است. یعنی من اگر بخوام اینا رو اجرا کنم، حالا قبلش یه توضیح بدم، این نوتا همش نوت لای سیم سفیده با توجه به مبحث قبلی که جایگاه نوتا رو یاد گرفتیم.
لا میشه خرک چهارم، می فا سل لا خرک چهارم. برای هر سیاه یه مضراب میزنم، برای گرد یه دونه میزنم 4 شماره، برای سفید یه دونه میزنم 2 شماره. چنگ ها 2 تا چنگ در 1 شماره اجرا میشه و دولاچنگ ها 4 تا دولاچنگ در 1 شماره. ببینید مثلا میزان اول میشه 1 2 3 4. میزان دوم که یه گرد داریم میشه 1 2 3 4، یعنی کل 4 شماره رو یه گرد به تنهایی پر کرده. میزان بعدی یه سفید داریم 2 تا سیاه، سفید 2 شماره سیاه 1 شماره. 1 2 3 4. حالا من اینجا مضراب ها رو دارم راست و چپ و سلیقه‌ای میزنم. میزان بعد 2 تا چنگ داریم که توی شماره 1 اجرا میشه. 1 ببینید 1 که میتونیم 2 تا چنگ ها رو بگیم 1 بعد اون 1 بگیم و، یکی رو 1 بگیم یکی و. 1 و ببینید 1 و. بعدش یه سیاه داریم که یه شماره کامل میشه 1 و 2. بعدش 4 تا دولاچنگ داریم که توی شماره 3 قرار میگیره، میشه 3 3، یا میتونیم بگیم 3 او و او. یکی رو بگیم 3، یه دولاچنگ رو بگیم او، دولاچنگ بعدی رو بگیم و، بعدی رو بگیم او. 3 او و او، 3 او و او. بعدش هم که یه سیاه داریم دوباره شماره 4 میشه 4، یعنی این میزان میشه 1 و 2 3 او و او 4. 1 و 2 3 او و او 4. خب حالا کل این خط رو اجرا میکنم از اول. ببینید 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 و 2 3 او و او 4. به این صورت اجرا میشه. خب گفته میزان ها، انواع میزان ها، ما 3 دسته میزان داریم: میزان های ساده، میزان های ترکیبی، میزان های لنگ یا مختلط. این 4 که ما دیدیم جزو میزان های ساده هستند. میزان هایی که عدد بالا 2 3 و 4 باشه، عدد بالا 2 3 4 باشه، میزان های ساده. عدد بالا اگر 2 بود میشه میزان یا میزان نمای یا ریتم 2 ضربی ساده. اگه عدد بالایی 3 بود، مثل مثلا ریتم 3 4، عدد بالا اگر 3 بود بهش میگن ریتم 3 ضربی ساده. اگر عدد بالا 4 بود، مثل همین چیزی که اینجا دیدیم، بهش میگن ریتم 4 ضربی ساده. حالا بعداً با ریتم‌های ترکیبی و یا لنگ هم آشنا میشیم. در پایین میگه 4 4 یا 4 4 رو بعضی وقتا به حرف سی هم نشون میدن، به جاش یه حرف سی می نویسن. این رو هم بایستی در نظر داشته باشیم. اینجا ببینید داره ریتم 2 ضربی ساده و 3 ضربی ساده رو نشون میده. 2 4 ریتم 2 ضربی ساده است، 3 4 هم 3 ضربی ساده است. 2 4 یعنی هر میزان 2 شماره بیشتر نمیشماریم. 1 2 1 2 که هر شماره میشه یک نوت سیاه. این 4 پایین اصلا به همین معنیه. 2 4 یعنی 2 تا سیاه در هر میزان، یا به اندازه 2 تا سیاه نوت‌های دیگه. و ما به اندازه 2 تا سیاه میتونیم توی هر میزان مثلا یه دونه سفید قرار بدیم، یا یک سیاه و 2 تا چنگ قرار بدیم، یا 2 تا چنگ و 4 تا دولاچنگ قرار بدیم. خب اگر بخوام الان این نوت ها رو اجرا کنم روی نوت سول، میشه 1 2 1 2 1 2 و 1 و 2 او و او. به این صورت. در پایین داره ریتم 3 ضربی ساده یا 3 4 رو نشون میده، یعنی در هر میزان ما میتونیم 3 تا سیاه یا به اندازه 3 سیاه نوت‌های دیگر قرار بدیم. ببینید 1 2 3 1 2 3 1 و 2 3 او و او. به این صورت. خب در ادامه داره ما رو با میزانهای ترکیبی آشنا میکنه. میزانهایی که ضرب آنها به طور طبیعی قابل تقسیم به 3 6 12 و غیره بوده و به عبارت دیگر دارای تقسیم های ستایی هستند. ببینید خیلی ساده بخوام بگم،
میزان هایی که میزان نماشون این عددها، عدد بالا 6 9 و 12 بود. 6 9 و 12 هرگاه 6 بود بهش میگن ریتم دو ضربی ترکیبی. هرگاه 9 بود عدد بالایی میشه 3 ضربی ترکیبی. هرگاه 12 بود میشه 4 ضربی ترکیبی. خب 6 8 یا 6 هشتم از جمله ریتم‌های بسیار پرکاربرد در موسیقی هست که ریتم دو ضربی ترکیبیه. خب ریتم دو ضربی ترکیبی رو نشون میده. یعنی اگر ما بخوایم ضربه پا بگیریم، خب بخوایم ضربه پا بزنیم، برای هر میزان خب که 6 شماره میشماریم، میگیم 1 2 3 4 5 6. این 6 تا رو چون گفتیم دو ضربی ترکیبی باید توی 2 تا ضرب جا بدیم. یعنی ضرب اول میشه 1 2 3، بعدی میشه 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 که اون 8 پایین یعنی نوت چنگ. 6 8 یعنی 6 تا چنگ میتونه در هر میزان قرار بگیره. الان اگر در این میزان ها دقت کنیم، میزان سوم و چهارم، دو تا دسته سه تایی چنگ قرار داد. سه تا چنگ اول سل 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 تو یه ضرب جا میگیره. سه تای بعدی هم سل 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 تو ضرب بعدی. ببینید سل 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 سل. 1 2 3 4 5 6. خب هر دو تا چنگ رو ما گفتیم به اندازه یه سیاهه، اما هر سه تا چنگ دیگه به اندازه یه سیاه نیست، از سیاه بیشتره. یعنی 1.5 برابر سیاهه. 1.5 برابر یک نوت رو بهش میگن نوت نقطه دار. یعنی الان سیاه اگر نقطه دار بشه، سیاه نقطه دار، سیاه نقطه دار زمانش 1.5 برابر سیاه معمولیه. یعنی زمانش به اندازه 3 تا چنگه. یعنی پس این سول ببینید 3 شماره میشمارم. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. خب پس الان دقت کنیم ببینید این میشه 1 2 3، این میشه 4 5 6، این میشه 1 2 3، این میشه 4 5 6. حالا این چنگ ها دوباره هر کدوم یه شماره. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. پس بخوام این خط رو اجرا کنم، ریتم ترکیبی رو میشه 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. به این صورت میشه در واقع اجرا کرد. ادامهش هم گفته با اضافه کردن یک نقطه در جلوی هر ضرب از میزانهای ساده میتوان هر ضرب را به طور طبیعی به 3 6 12 و غیره تقسیم نمود و آنها را به ترکیبی تبدیل کرد. ببینید اینجا مثلا 2 4 رو نشون داده. 2 4 رو میگن ریتم دو ضربی ساده. این توضیح رو بدم. ببینید یعنی هر ضربی که میگیریم میشه یک سیاه، چون 2 4. ببینید 1 2 1 و 2 و سیاه سیاه، چنگ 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 چنگ. خب اگر نقطه جلوی هر سیاه قرار بدیم میشه ریتم 6 8 دو ضربی ترکیبی. حالا هر سیاه نقطه دار به اندازه 3 تا چنگه. ببینید 1 2 3 4 5 6. چنگ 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 چنگ. سیاه نقطه دار سیاه نقطه دار. به این صورت. در ادامه داره ریتم های لنگ یا مختلط رو نشون میده. ریتم هایی که عدد صورت غیر از اون عدد هایی که من گفتم، عددهای 2 3 4 که برای ریتم های دو ضربی 3 ضربی 4 ضربی ساده بود در صورت کسر، عددهای 6 9 و 12 در صورت کسر برای ریتم های ترکیبی بود. هرگاه صورت کسر عددهای غیر اینا باشه میشه ریتم در واقع لنگ یا مختلط. مثلا اینجا ببینید ریتم 5 4 رو داریم. 5 4 یا 5 4، یعنی در هر میزان 5 تا سیاه داریم. خب اگر دقت کنیم 5 4 رو ما هر میزان 5 شماره میشماریم. 1 2 3 4 5. یا میتونیم بشماریم 5 و حاصل جمع 3 به علاوه 2. مثلا بگیم 1 2 3 1 2. 1 2 3 1 2. یا بالعکسش 2 به علاوه 3. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3. مثلا 7 8 یه ریتم لنگه چون عدد بالایی 7. خب
ما میتونیم 7 رو هم بشماریم، 1 2 3 4 5 6 7، یعنی 7 تا چنگ بشماریم. یا میتونیم بشماریم مثلا 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4. یا میتونیم بشماریم 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3. به این صورت اینا ریتمای لنگ هستن. در ادامه نوت‌های زینت رو داره آموزش میده. نوت زینت، ببینید این نوت‌های کوچیکی که ما میبینیم نوت زینت بهش میگن. نوت‌هایی هستن که بلا فاصله به نوت بعدی وصل میشن. مثلا ما یک نوت سیاه، این نوت سیاه اصلی بزرگی که داریم، این نوت اصلی ماست، نوت می. به جای اینکه ساده بزنیم، به جای اینکه ساده اجراش کنیم، از یه نوت دیگه، مثلا اینجا نوت فا رو داره نشون میده، از یه نوت دیگه بلا فاصله بهش بچسبونیم. به این حالت میگن زینت. این نوت ها رو میگن نوت زینت. داره تزیین میکنه نوت اول. یا اینجا ببینید مثلا 2 تا نوت زینت داریم، بلا فاصله به نوت بعدی وصل میشه. زینت ها بلا فاصله وصل میشن. ببینید به جای اینکه بزنیم چنگ چنگ میزنیم چنگ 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 چنگ، به این صورت. یا در این قسمت این 2 تا نوت زینت رو ببینید، از سی زرد به سی سفید به سی زرد دوباره وصل میشه. این 2 تای اول زینته، میشه سی لا سی لا سی سی لا، به این صورت. خب ادامه داره خط اتصال رو توضیح میده. میگه که این منحنی که زیر یک سری نوت‌ها هست بهش میگن خط اتصال. اگر شعر باشه اونها رو با یک سیلاب یا یک نفس اجرا میکنیم. مثلا ببینید، فرض کنید من بخوام نوت‌هایی که خط اتصال داره رو شعر بگم. مثلا میگم چی؟ من، مثلا کلمه من رو گفتم من، اما اگر این نباشه چی باید بگم؟ مثلا ببینید من، برای هر کدوم باید یک سیلاب جداگانه بدون خط اتصال در نظر بگیریم. خط اتحاد زمانی که نوت‌ها کاملا یکسانن. خط اتصال ببینید نوت‌ها متفاوت بودن. خط اتحاد برای نوت‌های کاملا یکسان زمانشون رو به هم اضافه میکنه. مثلا اینجا ما 2 تا سیاه داریم با خط اتحاد. یعنی چی؟ هر سیاه یک ضرب اگر باشه، خط اتحاد کاری میکنه این 2 تا سیاه تبدیل به یک سفید میشن. یعنی اینطوری میشه 1 2، یا میتونیم ریز بزنیم. ببینید 1 2، یعنی زمان 2 نوت به هم اضافه شد. یعنی 2 تا یک شماره به هم تشکیل یک نوت 2 شماره‌ای میدن. به این صورت. ادامه تریوله رو نشون میده. ما مثلا در ریتم 2/4 یا 2 ضربی ساده برای چنگ ها میگیم چی؟ 1 و. حالا اگر بخوایم توی یک شماره 3 تا چنگ مثلا جا بدیم، 3 تا چنگ میکشیم، یه عدد 3 میذاریم، بهش میگن تریوله. ببینید 1 و 2 او و 1 و 2 او و 1 و 2 او و، یعنی 3 تا نوت رو میتونیم در زمان 2 تا نوت اجرا کنیم. ببینید 1 و 2 او و 1 و 2 او و 1 و 2 او و، به این صورت. خب بالعکس تریوله دوئوله هست. دوئوله یعنی زمان 2 نوت در زمان 3 نوت اجرا بشه. مثلا در ریتم 6 8 یا ریتم 2 ضربی ترکیبی ما میگیم 1 2 3 4 5 6. الان اینجا میتونیم اینجوری بگیم. ببینید 1 2 3 چنگ چنگ، 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2. یعنی توی اون زمان 3 تا نوت ما میتونیم 2 تا نوت قرار بدیم. به این حالت میگن دوئوله. ادامه داره نقطه جلوی هر نوت رو نشون میده. وقتی جلوی یک نوت نقطه قرار بگیره، نصف زمان اون نوت بهش اضافه میشه. مثلا یه گرد اگر 4 شماره باشه، گرد نقطه دار به اندازه 6 شماره میشه. یعنی به اندازه زمان یک گرد به علاوه زمان یک سفید. یا گرد اگر به اندازه 4 تا سیاه باشه، گرد نقطه دار به اندازه 6 تا نوت سیاه میشه.
به همین حالت مثلا اگر سیاه نقطه دار رو در نظر بگیریم برابر با زمان یک سیاه به علاوه نصفش که یک چنگ هست. سکوت نوت‌های نقطه دار هم همینه. ببینید مثلا سکوت سیاه نقطه دار به اندازه زمان یک سکوت سیاه به علاوه نصفش که یک سکوت چنگ هست. نقطه بالای یک نوت بهش میگن نقطه استاکاتو، یعنی ارزش اون نوت نصف میشه. یعنی یک سیاه که بالاش نقطه استاکاتو نوشته باشه یعنی زمانش به اندازه یک چنگ میشه، یعنی یک نیم ضربی میشه. نیم ضرب بعدی انگار سکوت میشه. این علامت بهش میگن فرماتو یا فرماتا، یعنی نقطه توقف. در قطعات موسیقی باش مواجه میشیم، بالای بعضی نوت‌ها میذاره، یعنی اون نوت یه ذره روش نوازنده میتونه مکس کنه. پایان قطعات موسیقی این علامتی که دیدیم بهش میگن دولاخط، به معنی پایان آهنگ هست. دولاخط به این صورت. اینها علامت تکرار هستن در موسیقی. ببینید این که خط میزان بود، این علامت درصد خالی یعنی تکرار یک میزان قبل. تکرار یک میزان قبل یعنی این میزانو که زدیم بلا فاصله اینو تکرار میکنیم میریم میزان بعد. درصدی که یه خط از وسطش عبور کنه بهش میگن تکرار دو میزان قبل، یعنی این دوتا میزانو به محض اینکه اجرا کردیم مجددا تکرار میکنیم. صفحه بعد بحث مهمی رو به نام کوک داره آموزش میده. حالا من راجع به کوک حتما ویدئوی مفصل میفرستم که راجع به کوک کردن با این علائم ما آشنا بشیم که بحث بسیار مهمی هست. قسمت بعد یک سری علائم در واقع تمپورال داره به ما یاد میده، مفهوم سرعت در موسیقی رو، یک سری اصطلاحات هست و حدود سرعتشون رو به ما نشون میده. سرعت یعنی این که ما مثلا یه وقت میگیم 1 2 3 4، یه وقت میگیم 1 2 3 4، یعنی 4 شماره رو سریع‌تر کردیم. یه وقت میگیم 1 2 3 4. این بحث سرعت هست. یا یک سری علائم دینامیکی داره. مثلا این علامت رو بهش میگن کرشندو، یعنی صدا به تدریج از ضعیف به قوی بشه. مثلا میگم ببینید از ضعیف به قوی کردن صدا. این علائم مهمی هستن که باید باشون آشنا بشیم. خب این قسمت هم کوک ساز رو داره نشون میده که هر نوت سیم زرد و سفید و پشت خرک به چه صورتی باید باشه. و این صفحه هم تمرینات مضراب هست که خیلی مهمه. همه تمرین ها در متر 4 ضربی ساده با میزان نمای 4 4 هستن. بالای هر نوت وقتی 8 دیدیم یعنی با دست راست، 7 دیدیم یعنی با دست چپ. در 4 4 هر سیاه یک شماره شمرده میشه. این علامت هم سکوت سیاه هست که یک شماره سکوته. الان ببینید تمرین اول رو من اجرا میکنم. نوت ها همش روی نوت 2 سیم سفیده. 1 2 3 4. 1 2 سکوت، 3 4 با مضراب چپ. تمرین شماره 2 ببینید. 2 تا چپ راست سکوت، 2 تا چپ راست سکوت. به این صورت 1 2 3. ببخشید یه بار دیگه میرم. 1 2 3 4 سکوت، 1 2 3 4 سکوته. تمرین سوم اگر دقت کنیم 2 تا راست 2 تا چپ، 2 تا راست 2 تا چپ. 1 2 3 4. 1 2 3 4. تمرین شماره 4 3 تا چپ یه دونه راست. ببینید 1 2 3 4. 1 2 3 4. تمرین شماره 5 راست چپ راست چپ راست راست چپ چپ. ببینید 1 2 3 4. 1 2 3 4. خب تا این صفحه رو که راجع به مختصر تئوری موسیقی بود و مواردی که در سنتور استفاده میشه به دقت کار کنید، به دقت تمرین کنید و نگران این موضوع هم نباشید. وقتی وارد درس ها که میشیم و به صورت عملی داریم کار میکنیم این مباحث تئوریک خیلی خیلی بهتر در ذهن جا میافتن. حتما تمرین داشته باشیم، بارها هر درس رو کار کنید، تکرار کنید، تمرین کنید، ویدیوهای آموزشی رو ببینید و میگم به سراغ قطعات که رفتیم در هر درس دوباره این موارد
مرور میشه و خیلی خیلی بهتر در ذهن تثبیت میشه.